با دیدن این صحنه‌ها ممکنه که فکر کنید دنیا به آخر رسیده و آسمون داره میاد پایین. آسمون در حال سقوط نیست، بلکه در حال مکیده شدن به فضای بیرونیه و همینطور تمام اقیانوس‌ها، درختان، ماشین‌ها، جاده‌ها، پل‌ها، هسته زمین و حتی خود شما. پس خودتون رو محکم به زمین ببندید و محکم نگه دارید، چون که امروز در کانال اطلس من شما رو به یه سفر میبرم که بفهمید چه اتفاقی میفته اگه زمین برای 5 ثانیه جاذبه‌شو از دست بده. اگه شغل شما فضانوردی نباشه، احتمالاً زمان زیادی رو صرف فکر کردن در مورد جاذبه نمی کنید. همه ما با جاذبه بزرگ شدیم و بهش عادت کردیم. برامون سخته که بدون اون جابجا بشیم. به غیر از بخش کوچیکی از جمعیت جهان، بیشتر انسان‌ها با زندگی بدون گرانش غریبه هستن. از کیهان گرفته تا منظومه شمسی ما، تا هر سیاره دیگه‌ای، تا بدن خودمون، گرانش همه چیز رو در کنار هم نگه می‌داره. اما از اونجایی که ما تمایل داریم گرانش رو یه موضوع کم اهمیت نشون بدیم، برامون سخته که تصور کنیم بدون اون چقدر درمونده خواهیم بود. اما تا زمانی که جاذبه از بین نره، ما نمیتونیم بفهمیم که این موضوع چقدر مهمه. گرانش یک نیروی جاذبه بین دو جرمه. هرچی جرم بیشتر باشه، گرانش هم بیشتره و هرچی گرانش هم بیشتر باشه، کشش هم قوی تره. گرانش دلیلیه که زمین به دور خورشید میچرخه. اما چرا ما جزر و مد بالا و پایین رو تجربه میکنیم؟ چرا میتونیم روی این سیاره راه بریم بدون اینکه شناور بشیم؟ مهمتر از همه، گرانش اتمسفر ما رو ایمن میکنه و هوایی رو که برای تنفس نیاز داریم نگه میداره. بنابراین برای اینکه به شما بفهمونیم که گرانش چقدر مهمه، مدت بسیار کوتاهی اون رو از شما دور میکنیم، اما نه برای یه مدت طولانی، فقط 5 ثانیه. با توجه به اینکه جهان هنوز با سرعت معمولی خودش که چیزی در حدود 1600 کیلومتر در ساعته میچرخه، هر چیزی که روی زمین محکم نشده باشه به پرواز در میاد. ماشین ها، قایق ها، قطارها، هواپیما. خب البته این یه چیز بدیهیه، اما نه مثل اون، بیشتر مثل این. سرعت چرخش زمین در قسمت استوا بسیار بیشتره، بنابراین نبود گرانش در خط استوا بیشتر احساس میشه. در خط استوا شما میتونید بادهایی رو تقریباً 6 برابر قوی تر از بادهایی که توسط طوفان کاترینا ایجاد شده تجربه کنید. این به این معنیه که تنها در 5 ثانیه شما میتونید 2.3 کیلومتر در هر جهتی پرت بشید. البته فقط شما نیستید که پرت میشید، اشیا و حیوانات زیادی هم وجود خواهند داشت که باید مراقب اونها هم باشید. دیگه خبری از درخت‌ها، خاک، برکه‌ها، دریاچه‌ها، رودخانه‌ها و حتی اقیانوس‌های جهان هم نیست. در همین زمان گازهای موجود در جو به فضا کشیده میشن. نه تنها در حال حاضر مقادیر زیادی از اکسیژن رو از دست میدیم، بلکه افت ناگهانی و شدید فشار هوا فوراً آسیب جدی به گوش درونی شما وارد میکنه. اما بذارید یه خورده فراتر از اون بریم. ما خود سیاره رو فراموش کردیم. خود سیاره به معنای واقعی توسط گرانش کنار هم نگه داشته شده. بدون گرانش فشار هسته داخلی زمین باعث انبساط سیاره میشه. اینطور نیست که 5 ثانیه بدون گرانش جهان ما رو منفجر کنه، اما حتی یک انبساط 5 ثانیه‌ای برای هسته داخلی زمین باعث ایجاد برخی از زمین لرزه‌های بزرگ و ایجاد فوران‌های آتش فشانی عظیم میشه. تا یادم نرفته یه مورد خیلی مهم رو به لیست خطرناکترین اتفاقات اضافه کنید: گدازه‌های آتشین. اما نبود گرانش چه تأثیری در خارج از فضای سیاره ما داره؟ سیارات منظومه شمسی ما که به طور معمول به دور خورشید میچرخن، در 5 ثانیه شروع به دور شدن از اون میکنن. زمین با سرعت 30 کیلومتر بر ثانیه بقیه سیارات رو دنبال میکنه. زمین تنها در 5 ثانیه 150 کیلومتر رو طی میکنه. این فاصله برای خارج شدن سیاره ما از منطقه طلایی قابل سکونتش کافی نیست. اما زمین پس از 5 ثانیه مرگبار بدون گرانش چقدر قابل سکونت خواهد بود؟
هنگامی که گرانش به سیاره ما برگرده به طور وحشتناکی ما به زمین برخورد میکنیم. اگه قدرت این ضربه شما رو نکشه یا توسط یک جسم سنگین له نشید، باز هم به شدت آسیب میبینید. امیدوارم که به موقع نفس خودتون رو حبس کرده باشید، چون که گرانش اکسیژن رو به زمین برمیگردونه و جو رو در اطراف سیاره بازسازی میکنه. اما همچنان که هسته زمین دوباره فشرده میشه، زمین لرزه ها و فوران های آتشفشانی وجود خواهد داشت. به دلیل جابجایی قابل توجه اقیانوس ها همچنان سیل های عظیمی وجود خواهند داشت. تعداد تلفات نجومی خواهند بود، نه فقط از اجساد پرندگان، کمبود اکسیژن یا بلایای طبیعی، بلکه به این دلیل که در اون 5 ثانیه بدون گرانش پوسته زمین به معنای واقعی کلمه باز میشه و چندین شهر رو میبلعه. بعد از گفتن خطرات احتمالی که ما با نبود جاذبه باهاش دست و پنجه نرم میکنیم، ما میتونیم بگیم بله، خیلی چیزها میتونن فقط در 5 ثانیه رخ بدن و این فقط نشون میده که گرانش چقدر برای زندگی روی زمین و فراتر از اون ضروریه. اما ممکنه شما فکر کنید که انسان خاصی هستید و مطمئنم اینجوری هم هست، اما فقط به یاد داشته باشید که شما بخشی از یک چیز بزرگتر از خودتون هستید و این جاذبه است که شما رو ثابت نگه می‌داره. اما آیا شما میدونید که اگه اکسیژن زمین 2 برابر بشه چه اتفاقی میفته؟ برای فهمیدن این موضوع میتونین روی ویدئویی که روی صفحه نمایشتون نشون داده میشه کلیک کنید. راستی قبل رفتن لایک ویدیو، کامنت و سابسکرایب یادتون نره.